مسئولان وزارت کارهای داخلی تاجیکستان حمله به کارمند کمیته دولتی امنیت ملی در منطقه کلاب را به فعالیت کاری او ربط دادند. آنها با پخش گزارشی رسمی گفتند این حمله را جمال‌الدین کمالوف ساکن شهر کلاب تشکیل و تحریزی کرده است. با اطلاع منبع کمالوف برای قصاص گرفتن نقشه حمله به کارمند کمیته دولتی امنیت ملی را کشیده، رفیقان دیگرش را برای عملی کردن به آن جلب نموده است. با گفته گزارش وزارت کارهای داخلی تاجیکستان، کمالوف در دوشنبه با برادران طاهرجان و کاملجان تاشمرادوفا مشورت کرده از بازار کاروان شهر دوشنبه 3 کارت خریده است. در شهر کلاب با آنها عظمت صابر و سیفالدین یوسفوف همراه می شوند. قبلا مقامات گفته بودند که با گمان حمله به کارمند کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان 6 نفر بازداشت شده است، اما با گزارش وزارت کارهای داخلی تاجیکستان نسبت به 5 نفر عیب اعلان شده است. هرچند وزارت کارهای داخلی تاجیکستان این حمله را قصاص گرفتن و به فعالیت خدمتی افسری امنیت مربوط دانست، ولی جزئیات آن را شرح نداد. در همین حال یک منبع از مقامات انتظامی در کلاب گفت اولی سال روان افسر امنیت جمال‌الدین کمالوف را که در مورد فعالیت‌هایش گمان وجود داشت به اتاق کاریش دعوت کرده بازپرسی کرده است. پس از بازداشت در بازپرسی‌ها کمالوف گفته است که افسر امنیت خود و همسر او را تحقیر کرد. شب 13 می به جان یک کارمند 25 ساله کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان سوء قصد صورت گرفته بود. به تن این افسر امنیت 24 کارت زدند.